سلام و روز بخیر. البته شب بخیر، به خاطر که اینجا شام است، هوا کم کم تاریک میشه. هنوز هم هستم در جزیره لوفوتن در شمال نروژ. دیگه موتر اونجا استارت کردیم، خانه سیاره. یک دو سه موتر دیگه هم استارت کردم اونجا. یکیش دبام خیمه خود بالا کرده. دیگه نروژ خوبی داره که پارکینگ زیاد پیدا میشه. دیگه کشورشان وسطش بسیار بزرگ است، به همون خاطر پارکینگ زیاد پیدا میشه. همین کوچ قدر مقبول. سر از پل سرکسازی جریان داره، از او خاطر اشاره را مانده که موترها در نوبت تیر شود. دیگه گرچه از این کوها در افغانستان زیاد است، نمیفهم چرا اونقدر جذاب نیست. دیگه ما همون گوشت را که از سر مرز سویدن خریده بودم، اونمو را در دیگ ماندیم که کمک نرم شود. یک گیلاس برنج هم سرش پرتم. امشب خواستم یک آشپزی کنم. دیگه بعد از او یک فیلم دارم، ویدیو دارم، امو رو بخیر ادیت کنم. باز بعد از او دیگه ببینم اگه وقت ماند یک فیلم سیل میکنم و خو میشم. فردا بخیر شما را یک چیز جالب نشان میدم. فردا که از خو خستم، صبحانه را خوردم، باز میرم یک همین نزدیکی ها یک جایی است تو را براتان نشان میدم. دیگه بسیار مقبول است جزیره لوفوتن، واقعا که مقبول است. مرا اینمی تو جایا خوشم میاد که این رقم کوه باشه، دریا باشه، آبشار باشه، که اینجا هنوز آبشار نداره. او رقم در ویدیوهای بعدی بخیر جایی میرم که آبشار هم داره، شما هم از ویدیو لذت ببرین. سر سنگ هستم که به نفت. هوا نگفتن اما بسیار خوب هوا. اینال دم شام آمد در سویدن این وقت اصلا بیرون برآمده نمیشد. ولی اینجا اینمی جمپر رام که پوشیدم اضافی است، آدم میتونه که یک تی شرت هم اینجا بگرده. یعنی نمیفهم در این وقت سال و نروژ چطور این رقم هوا گرم است. بسیار یک هوای خوب. دیگه من که خنک خورده بودم سر مرز سویدن، دمی خود سویدن هم در فنلند هم که تصمیم گرفتم که از همونجا مستقیم برم طرف اسپانیا. به خاطر همیال دیگه وقت اسپانیا است. باش که دیگه ما تصمیم ما می رقم بود که اینجا بیایم بخیر پیش از این که خنکا شروع شود نروژ بیایم اینجا رو بگردم، بعد از این برم اسپانیا. ولی خنک قزوز شروع شد طرفای فنلند و سویدن که اونمونجا مرا یک رقم دو دله کرد. گفتم برم از همونجا فعلا نروژ نرم، به خاطر که هوا سرد است. باشه برای دیگه سال بخیر در تابستان. دیگه با سر رایم بود، گفتم نه بیا میرم بازم ببینم اگه هوا بیخی سرد بود کمتر میشنم. ولی اگر هوا همین رقم باشه ما آلا هستم اینجا. گرچه من اینجا یک دفعه آمده بودم پارسال، خانه سیارم آورده بودم اینجا را بلد است. ولی وقت ویدیو نگرفتم، من تصمیم ویدیو هم نبود. باز من همین نروژ بسیار خوشم آمد، گفتم باید بازم یک دفعه برم. دیگه اینم دفعه که آمدم از اینجا یگان ویدیو جور میکنم. دیگه خدا کنه که خوش شما بیایه و لذت ببرین. اینا میریم داخل خانه سیار. نمیفهم که مگذاره گشتام شدیم که میتونم از اونجا ویدیو بگیرم یا نمیتونم.
اگر که تانستم که یک ذره براتان از داخل خانه سیار از آشپزی هم ویدیو میگیرم. اگر که نتانستم باز قرار ما همو فردا بخیر دمی نزدیکی ها یک جای میریم. پس تا فردا. نان دیگه تقریبا آماده شده باشه. یک دفعه دیگه یک خبر بگیرم. اینی رقم یک برنج پخته کردیم. این باش که چطور شده. دمدلرم البته. یعنی هم از دیگ امشو ببینم چه رقم آمده. دور از دلکتان.